پلیس نویه کلوپینای شهر سنت پتربورگ روسیه پدر و مادری رو میجوید که دختری 3 ساله خود را شام 2 سپتامبر از باغچه کودکان نگرفتند. شام 2 سپتامبر زنی 42 ساله مربی باغچه کودکان شهرک پانتانینی به پلیس زنگ زده خبر داد که یکی از کودکان را بیگاه والدینش به خانه نبردند. کودک را همچون طفلی از نگاه بین پدر و مادر محروم شده موقتا در بیمارستان جای کردند و پلیس در پی جستجوی والدین او افتاده است. کجا شدن آنها هنوز معلوم نیست، اما معلوم شده است که هرچند این اویله در پلیس رسما ثبت نام نشده بود ولی اویله چندان سالم نبوده است. مادر کودک یک زن 36 ساله زاده قزاقستان بوده قبلا برای میده‌افباشی به جوابگری کشانیده شده بود. پدر کودک جوان 25 ساله زاده تاجیکستان است قبلا برای دزدی سود شده چند دفعه دیگر با جرم میده‌افباشی به جوابگری مأموری کشانیده شده است.